یه زن و مرد قصاب بعد از اینکه فروش مغازه‌شون پایین میاد شروع میکنن به کشتن انسان و فروش گوشت انسان به نام گوشت خوک ایرانی. توصیه میکنم تا آخر ببینی و اگه تازه با این کانال آشنا شدی حتما لایک رو بزن، سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم فشار بده. فیلم با مرد قصابی به نام وینسنت شروع میشه که در حال بریدن گوشته و این هم همسرش سوفیاست. اوضاع فروش مغازه‌شون هم خوب نیست. مشتریای زیادی دارن و همچنین درآمدی کردن و بسته‌بندی کردن گوشت خیلی کند عمل میکنه. بعد از اینکه مشتری رفت، سوفیا به همسرش میگه که باید سعی کنی سریعتر مشتری را بندازی. یا همون لحظه یه سری گروه فعال گیاهخوار میان و روشون خون میپاشن و مغازه‌شون رو به هم میریزن. وینسنت میدوه دنبالشون و ماسک یکیشون رو برمی‌داره. چهرهش رو میبینه اما همگروهیای گیاهخوارش به نجاتش میان و اونو شکست میدن و وینسنت آشفته برمیگرده مغازه. در صحنه بعدی سوفیا در حال گریه کردن کنار دوستش استفانی هست و سوفیا میگه که بانک به اونا وام نداده و مغازهشون در حال ورشکستگیه. استفانی یکم بهش امید میده اما بعد شروع میکنه به لاف زدن که شوهرش چقدر پول خوبی به دست میاره. بعد مشخص میشه که اونا هم صاحب یه قصابی بزرگ هستن و کاروبارشون خوب پیش میره. بعد مارک هدیه‌ای به وینسنت میاره و اون در جعبه رو باز میکنه، اسلحه‌ای رو تو اون میبینه. مارک اینو بهش هدیه داده تا مقابل گیاهخواران افرادی از خودش دفاع کنه، اما متاسفانه فعلا اسلحه مجوز نداره. موقع برگشتن سوفیا به وینسنت میگه که به جدایی فکر میکنه چون میخواد با کسی باشه که بهش هیجان بده. تو همون موقع وینسنت یکی از اون گیاهخواران رو میبینه که به مغازش حمله کرده بود. میخواد یه درسی بهش بده، پس لنده عقب میره که یکم زخمیش کنه، اما یهو میبینه که اونو کشته. وحشت زده میشه و توضیح میده که فقط میخواسته یکم اونو زخمی کنه. وینسنت میخواست به پلیس تماس بگیره و گزارشش رو بده ولی سوفیا نمیذاره. میگه اونا یه اسلحه بی مجوز تو ماشینشون دارن و براشون دردسر میشه. اون همچنین میگه که اگر پلیس بفهمه که شما قبلا خصومتی داشتید فکر میکنن یه تصادف عادی باشه. وینسنت میگه پس حالا چه غلطی کنیم و سوفیا میگه باید مثل قاتل‌های توی فیلم‌های جنازه‌اش رو قطعه کنیم و اونو در کیسه‌های زباله در سراسر شهر پخش کنیم. سوفیا میره به خونه و وینسنت جسد رو به مغازه میبره و شروع میکنه به تیکه تیکه کردنش که یکی از گوش‌هاش میفته روی زمین و سگش اونو میخوره و انگار بازم میخواد. وینسنت یه تیکه گوشت دیگه هم میریزه براش و بهش میده. بعد عملیات میره تو اتاقش اما سوفیا بهش میگه برو روی کاناپه بخواب. صبح سوفیا سعی میکنه وینسنت رو از خواب بیدار کنه اما اون بیدار نمیشه. دیشب تا دیر وقت مشغول بوده. بعد چند ساعت که بیدار شد و رفت مغازه، تیکای بدنی که خورد کرده بود رو پیدا نمیکنه. وینسنت از سوفیا میپرسه ژامبون گوشت رو ندیدی؟ اون بهش میگه که توی یخچاله. همون لحظه مشتری همیشگی اونو میاد تو مغازه و میگه که گوشت رو انقدر دوست داشته که باید بیشتر بخره، پس 10 تا برش دیگه هم سفارش میده. حالا جریان از اینجاست که این ژامبون تو دستش جنازه همون یاروه. مشتری با هیجان میپرسه که چه ترکیبی بهش اضافه کردی که انقدر خوشمزه شده. سوفیا میگه که یه تیکه گوشت رو به منم بده امتحان کنم. بعد خوردنش میگه واقعا خوشمزه است. از وینسنت دوباره میپرسن گوشت رو از کجا آورده. وینسنت الکی میگه گوشت خوک ایرانیه و توی ایران چند تا مزرعه خوک غیرقانونی وجود داره و یه فروشنده فرانسوی اینا رو براش میاره. بعد از اینکه مشتری رفت به همسرش میگه که این گوشت انسانه که ژامبون درست کرده. وینسنت میخواد بقیه گوشت رو دور بندازه که سوفیا مانع میشه و میگه واقعا خوشمزه است و فروشش بهترین راه برای خلاص شدن از این گوشت انسانه. همون موقع یه مشتری میاد و چند تا برش گوشت میخواد و اون روز همه گوشت رو به اسم گوشت خوک ایرانی میفروشن و پول خوبی در میارن. شب وینسنت کمی از اون گوشت رو سرخ میکنه و تستش میکنه. اون شب سوفیا میگه که باید بقیه گروه گیاهخواران رو هم بکشیم و گوشتش رو بفروشیم تا سود بیشتری کنیم. روز بعد دخترشون دوست پسرش رو میاره خونه واسه نهار، اما اون پسر گوشت نمیخوره و میگه که گیاهخواره. سوفیا و وینسنت تعجب میکنن. بعد از دخترشون میخوان که غذا بخوره اما اون هم نمیخوره به خاطر دوست پسرش و ازشون میخواد که به اون احترام بذارن. پس اونا سعی میکنن بهش کیک بدن تا کوف کنه اما اونم نمیخوره و میگه که کیک هم از تخم مرغ درست شده و گیاهی نیست و این زوج میفهمن که الکی زحمت کشیدن و این همه غذا برای پسر آماده کردن. اما پسر لوکاس قبل رفتن بهشون توهین میکنه و میگه گاوهای پیری مثل اون قصاب شدن برای گوشهاشون، گوشت خارای بیرم. این حرفش وینسنت رو عصبانی میکنه و به شکار گیاهخواران موافقت میکنه. در همون شب وینسنت دنبال یه مرد چاق میره که صاحب رستوران گیاهخواران هست. اون سعی میکنه بهش حمله کنه اما پشیمون میشه و برمیگرده سوار ماشین میشه و برمیگردن خونه. اما سوفیا دست بردار نیست. بنابراین اونا میرن توی شهر و وانمود میکنن که مخالف گوشتخواران هستن و یه مرد لاغر به سراغشون میاد به خاطر کار خوبشون تحسینشون میکنه. پس اونا تصمیم میگیرن این مرد رو شکار کنن. یه قرار ملاقات با هم تشکیل میدن. روز بعد گیاهخوار با یه خودروی ون میاد. اونا آماده میشن نقشهشون رو عملی کنن که متوجه میشن اون چند تا از دوستاش رو همراه خودش آورده. بنابراین نقشه رو کنسل میکنن. گیاهخواران پیشنهاد میدن که برن به یه کارخونه گوشت و حمله کنن. این زوج هم برای تظاهر مجبور میشن قبول کنن و بعد از رسیدن به اونجا متوجه میشن این قصابی دوستشون مارک و استفانی هست. با این حال اونا این مکان رو به
همراهشون خراب میکنن. روز بعد وقتی توی رستوران هستن با هم بحثشون میشه و وینسنت با عصبانیت از اونجا میره. سوفیا تنها نشسته که گارسون بهش نزدیک میشه و حتی با موتورشون رو به خونه میرسونه. بعد سوفیا متوجه میشه که اون گیاهخواره، پس اونو میبوسه و اونو به داخل خونه میبره و به وینسنت میگه که پسرا رو بوسیده، اما باز هم وینسنت راضی نمیشه که اونو بکشه تا اینکه میبینه پسر میخواد با زنش رابطه داشته باشه. عصبانی میشه و بالاخره اونو میکشه و توی آشپزخونه با هم تیکه تیکش میکنن و فردا صبح دوباره گوشت خوک ایرانی دارن واسه فروش و مشتریای زیادی صف میبندن، اما گوشت خیلی زود تموم میشه و بقیه مشتری‌ها که تو صف بودن دست خالی برمیگردن. پس اونا شروع میکنن به کشتن گیاهخواران و کشتار روزانه. گوشت زیاد آماده میکنن و قیمت گوشت رو بالا میبرن و سود زیادی ازش میبرن و توی نهار بعدیشون با استفانی و مارک گوشت خوک ایرانیشون رو میبرن و با هم میخورن. اونا هم عاشق طعمش میشن، اما مارک به طور تصادفی چیزی رو گاز میگیره وسط گوشت که علامت یه پرستار سابقه که اونا به شوخی میگن نکنه شما اونو کشید و این گوشتشه و بعد شوخی به دعوا تبدیل میشه. بزنا. حالا تو دعوا وینسنت گوش مارک رو گاز میگیره و اونو حتی میجوه. مارک ترسیده و وحشت زده اون رو نگاه میکنه. بعد وینسنت گوشش رو توف میکنه و میگه خیلی بدمزه بود. این زوج به شکار خودشون ادامه میدن و حتی رابطهشون با پولی که به دست میارن بهتر هم میشه. اما هر وقت وینسنت صحبت میکنه که این کارشون اشتباهه، سوفیا بحث رو عوض میکنه و وقتی این زن و شوهر در حال پیکنیک توی جنگل هستن، یه گیاهخوار میره پیششون و میگه که اونا رفتن جای اونو گرفتن واسه تمرین یوگاش. اونا تصور میکنن که دارن از اونجا میرن، ولی بعد با یه تفنگ کارشو تموم میکنن. بعد سوفیا و وینسنت برای انتخاب تومه بعدیش خودشون به جشن گیاهخواری میرن که چشم وینسنت به یه پسر چاقی میفته و یه جوری نگاهش میکنه که انگار دهنش آب افتاده، ولی چون بچه‌است منصرف میشه. بعد اتفاقی اونجا لوکاس اونها رو میبینه که با دختر خودشونه. لوکاس از دیدن این قصابا تو چشم تعجب کرده. اون با عصبانیت ابراز میکنه که چندین گیاهخوار گم شده و با صدای بلند میگه که باید شغل قصابی رو کنار بذاری. اونا از اونجا میرن و بعد یه زن چاق رو دنبال میکنن. در حالی که دارن شبانه اون رو قصابی میکنن، یه پلیس در میزنه که مشتری همیشگی اونه. میپرسه که چرا نصف شب چراغ مغازه روشنه، مشکلی پیش اومده، ولی وینسنت میگه که همه چی اوکیه. پلیس باهاش صحبت میکنه که یه سری گیاهخوار گم شدن که همون لحظه سگ وینسنت با یه دست تو دهنش میاد بیرون. وینسنت سریع با فریاد زدن سگ رو به داخل میفرسته و پلیس چیزی نمیفهمه. وینسنت استرس میگیره و میگه فکر میکنم پلیسا به اون مشکوک شدن، اما سوفیا میگه نگران نباش چون هیچ اثری از جسد باقی نمیمونه و مدرکی وجود نداره. اما وینسنت از گرفتار شدن میترسه و میگه با فروختن آخرین جسد به این کار پایان میدم. اما سوفیا دست بردار نیست و میگه که باید ادامه بدیم. همون لحظه کسی در خونهشون رو میزنه. اون لوکاس هست که اومده به خاطر بدرفتاریش از اونها معذرت خواهی کنه و میگه چون دوستاش گم شدن نگرانه. سوفیا آرومش میکنه و به وینسنت اشاره میکنه که باید بکشیمش. اینا دیگه کیان؟ میخوان دوست پسر دخترشون هم بکشن. اما وینسنت سریع پسرا رو از خونه بیرون میکنه و به سوفیا میگه که گوشت خوک ایرانی دیگه تموم شده. روز بعد وینسنت به این کار ادامه نمیده و میگه کشاورز گوشت خوک ایرانی بازنشسته شده و بعد مشتریاش میرن. بعد وینسنت میره تا با سگش کمی قدم بزنه. اما تو همین لحظه گروه گیاهخواران که با هم رفتن مغازه مارک و استفانی رو خراب کرده بودن میرن مغازه پیش سوفیا تا به خاطر خیانتش انتقام بگیرن. شب وینسنت ماشین ون اون پسرا رو میبینه و دقیقاً زمانی که گیاهخواران میخوان سوفیا رو بکشن وینسنت میاد و خونبازی شدید اتفاق میفته. تو صحنه بعدی ما این دو رو تو دادگاه میبینیم که به خاطر قتل 30 نفر دستگیر شدن و معلوم میشه که مارک و استفانی رفتار عجیب اونها رو به پلیس گفته بودن و در نهایت اونها به حبس ابد محکوم میشن. رفقا ما رو نکرده نرید، یعنی چیز سابسکرایب منظورمه. مرسی که تا انتها همراه هم بودید. اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد لایک کن، کانال سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم فشار بده. تا یه ویدیو بعد تنتون سلامت.